برای صحت و سلامتی جمیع مسافرین بلندتر صلوات. برای شفایابی جمله مریضای مومنین و مومنات بلندتر صلوات. برای تاجر و ظهور آقا امام زمانه بلندتر صلوات. ماشاءالله جزاک الله نام خدا. یک چند نعره جواب بدین دفتر بخیر لین جور کردن نوآگاهی منی بعد از نواخانی نظر و نیاز است برای مهربانی جای به جای ششتن نظر خورده بود بر محمد و آل بیت محمد صلوات. نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره رسالت، نعره رسالت، نعره رسالت، نعره لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا زينب، لبيك يا زينب، لبيك يا زينب، لبيك يا مهدي، لبيك يا مهدي، لبيك يا مهدي. نعره حیدری. ماشاءالله جزاک الله. از تمام عزادارا گزارش کنم برای مهربانی بهتر صفا و لین جوڑ کن، لین کو جوڑ کن یک دوسرے اولا عزاداری بنی. الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا وقائدا وناصرا. محمد وآل بيت محمد بلندتر صلوات. माशाअल्लाह ज़ादारा बराए मेहरबानी में बिरादर सुल्तानी की जस्ता बराए मेहरबानी बोलो नीचे माशाअल्लाह जवाब सवार नाका बदकर हालम
بدیگر عالم غمخوار زینب ابا عبدالله سالار زینب ابا عبدالله سالار زینب خفته یارانت به خاک میدان عملم دارو انصار زینب ابا عبدالله سالار زینب ابا عبدالله سالار زینب چی عجب روزه بنا مرادت که خزانی شد بهار زینب ابا عبدالله سالار زینب ابا عبدالله سالار زینب سل غمبارت ز چشم عجیب باید افغان گفتار زینب ابا عبدالله سالار زینب ابا عبدالله سالار زینب غم شد هلال محرم بارز و بپاس غوغای ماتم سرآغاز غم شد هلال محرم بارز و بپاس غوغای ماتم سرآغاز غم شد هلال محرم بارز و بپاس غوغای ماتم ماشاءالله نام خدا جون غم شد هلال محرم بارز و بپاس غوغای ماتم دیده پیر و افلاک پرنم ز مقتل شواید صدا و حسینم دیده پیر و افلاک پرنم ز مقتل شواید صدا و حسینم سرآغاز غم شد هلال محرم بارز و بپاس غوغای ماتم در این ماه خونی نمر حال اتر نمودند جور و جفا قوم کافر بریدند راز نواد پیامبر زبار ادم قلب زینب بود غم سرآغاز غم شد هلال محرم بارز و بپاس غوغای ماتم دیده پیر و افلاک پرنم ز مقتل شواید صدا و حسینم دیده پیر و افلاک پرنم ز مقتل شواید صدا و حسینم سرآغاز غم شد هلال محرم بارز و بپاس غوغای ماتم در این ماه غم کشتی آل طه بگرداب آسیب افتاده در دار شود غرق طوفان آزار یادا به دریای ریگ تپان و پر از غم سرآغاز غم شد هلال محرم بارز و بپاس غوغای ماتم دیده پیر و افلاک پرنم ز مقتل شواید صدا و حسینم دیده پیر و افلاک پرنم ز مقتل شواید صدا و حسینم سرآغاز غم شد هلال محرم بارز و بپاس غوغای ماتم در این ماه هفتاد جنود به میدان قوت به کفن روی خاک بیران
مقتل شوايا صدا وحسينا وردي دايبي روفنا كبرنا مقتل شوايا صدا وحسينا صدا غازي غمشود هلال محرم بهر سوبقاس وغاي ماتم در الماء درد و مصیبت بسارا شود در بخون شاخ گلهای زارا نباشد سباقت دریا به دریا مهیا بخیام مولای عالم سراغاز غم شد هلال محرم هر سو بخاس در میدان شد هم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر حسرت و صدیاش بیدرگید علینا آشیر جریران جوانک سے نبینا حسرت و صدیاش بیدرگید علینا آشیر جریران جوانک سے نبینا آنتم کے باپان بدادو بقا ہے فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر بفرست به میدان حسین روح روانش بگرفت رکاب فرس حسن جانش بفرست به میدان حسین روح روانش بگرفت رکاب فرس حسن جانش یا رب تو گواه باش به قربانی اکبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر لاش پسر بود پدر سر مدلارا بعد از تو شود خاک سیاه بر رخ دنیا لاش پسر بود پدر سر مدلارا بعد از تو شود خاک سیاه بر رخ دنیا ای لاله گل فام شبستان پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده
آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر در خیمه بپا کرده از زینب مستر از گریه او گشت بپا سانه معشر در خیمه بپا کرده از زینب مستر از گریه او گشت بپا سانه معشر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر از بار خدا بار نبی از شهبتها روزوی مدینه سبا بود و صغرا از بار خدا بار نبی از شهبتها روزوی مدینه سبا بود و صغرا آوان دل زار برادر برابر فرزند حسین ابن علی ساقی کوثر آماده میدان شدم شکل پیامبر فرزند حسین ابن علی ساقی حسین بادشاه است حسین دین است حسین دین پناه است حسین شاه است حسین بادشاه است حسین دین است حسین دین پناه است حسین شاه است حسین بادشاه است حسین دین است حسین دین پناه است حسین شاه است حسین بادشاه است حسین دین است حسین ماشاءالله مدام آماده جان ساری بود خورد و کلان هم رکاب حسین خورد و کلان هم رکاب حسین حسین یا حسین حسین شاه حسین حسین یا حسین حسین شاه حسین آموختن در سری ساری را چون مصطفی در سگاه است حسین شاه است حسین شاه است حسین دین است حسین دین پناه است حسین شاه است حسین بادشاه است حسین دین است حسین دین پناه است حسین شاه است حسین بادشاه است حسین دین است حسین دین پناه است حسین شاه است حسین بادشاه است حسین دین است حسین دین پناه
بشر دادگاه است حسین آین را پاسدار است شاه بهر بشر دادگاه است حسین شاه است حسین پادشاه است حسین پیر است حسین بی پناه ماشاءالله ماشاءالله तन्हा बखैमगा सुलझना है शाह करबला आमद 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 तन्हा बखैमगा सुलझना है शाह करबला नाम खुदा माशाअल्लाह आमद तन्हा बखैमगा माशाअल्लाह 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 जुमलगी बुआर जिल्लो मलक जुमलगी बुआर कर अज़ाओ मातमो नवार
شدند دور او هما بکسان آل مصطفی جمع شدند دور او هما بکسان آل مصطفی آمد تنها و خیمگاه ذوالجلال شاه نام خدا ماشاءالله آمد تنها و خیمگاه ذوالجلال شاه کربلا بعد قتل شاه قشنگاه حشر وفا شده خدا در نوا شدند معلومات در مهم در سنه نوا اصفهان و آه نالها اصفهان و آه نالها شد کباب و قلب سبا آمد تنها و حجة ابن الحسن ای امام زمان حجت ابن الحسن ای امام زمان یا تذکرم یک نظر كنت باشی عیان حجت ابن الحسن رفت عالم سے دست کن ظهورت بیا رفت عالم سے دست کن ظهورت بیا شاه تاجر کن از برای خدا ای ولی عصر مهدی آخر زمان ای ولی عصر مهدی آخر زمان حجت ابن الحسن يا حسين يا حسين